اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بسیار خوشحال هستم و بسیار امروز قدر خوشحال هستم به خاطر از که امروز ما موجود هستیم در جایی که بلده از ما و شما همیشه چمپیون تربیت کرده و او تر آدم را بلده از ما و شما در معاشره آورده که بلده از ما و شما بلده قوم بلده ملت آزرا و امیتر بلده پورا پاکستان که است سرفخری است و ما موجود هستیم در کاظمی وشای کرمی و قد از ما موجود است ماستر از جای سرفدا حسین کاظمی صاحب که خدمات از هیچ کس پوشیده نیست و اینا کس در مختلف بخش‌ها در مابین سایتی کار مونه و ما بسیار مشکور هستیم که اینا مورد تایم داده. سلام علیکم سر. و علیکم السلام و رحمت الله. سر برای از ما ایره بگین که اول درباره سفر خمور بگین که خودگون شم کی شروع کردین سن طرف از وشو اومدین. بسم الله الرحمن الرحیم. تقریبا از 88 ما الحمدلله گیم را استارت کردم دیگه. بعد از الحمدلله این سلسله جاری رفته و تا امروز الحمدلله اون شما حساب کن 38 سال میشه تقریبا. بسیار خوب. سر خودگون شم چند دفعه نشنل بازی کردین، چند دفعه کستا اینترنشنل بازی کردین؟ بلوچستان لیول خو الحمدلله کلو مدلز دارم، البته ولی نشنل کستا توال الحمدلله ریکارد دارم. 11 دفعه مسلسل نشنل چمپیون مندم، یعنی که ان بیټیبل 11 دفعه ما نشنل چمپیون مندم. از 95 کس الحمدلله ما رفتم اینترنشنل گولد گرفتم و یا لیکن الحمدلله فرایز از ما از کوچ است، از کوچ و اینترنشنل جج هم هستم، ساعت ساعت کس رفرشیپ وغیره کوچینگ وغیره مونم الحمدلله. بسیار خوب. سر از روزی که شما کلب را افتتاح کردین یا کلب را شما جور کردین تا امروز چل دنه نشنل و چند دنه اینترنشنل شما کستا گولد مدلیست معاشره کستا تاول کردین یعنی شما جور کردین؟ الحمدلله تقریبا من ازی خود مرا تقریبا 37 سال 38 سال میشه تقریبا اور کلب مم تقریبا میتر 27 سال میشه دیگه. من ازی 27 سال که الحمدلله د حساب سینکڑا چمپیونات نشنل سطح اینترنشنل سطح و امیتر که شما من پیجی کاظمی اکیڈمی کی بورن توخین دیگه مسلسل معلوم میشه که الحمدلله مو د تعداد زیاد چمپیونز پیدا کده اور الحمدلله کلاوز مور ریکارد هم حاصله که مو هر دفعه نشنل مور یک نشنل ریکارد میلی و من پاکستانی تیم الحمدلله کلاوز مو د ټاپ است. بسیار خوب. سر این دفعه که نشنل گیم بازی شده بودک مابین از این نشنل گیم چند استودنت پارتیسیپیت کرده بودک از مختلف جایا بلده نشنل گیمز؟ ایتر خود تقریبا 448 پلیرز که از طرفی بلوچستان رفت پارتیسیپیت کرد مالی تقریبا 31 گیمز. من از توتال که است 48 مدال آمد و من 48 که است الحمدلله استام جد مدالز وشو دارن که منشی 18 مدال داره الحمدلله. خب از مابین 18 دانه مدال سی وشو این دفعه در نشنل چمپیونشیپ از شما چند دانش گرفتن؟ الحمدلله از پیش هم یک دفعه نشنل چمپیونشیپ شد دزو که استمو چمپیون ترافی آورده برای بلوچستان که در 78 سال تاریخی بلوچستان منه گو گیم تبال کس ترافی در بلوچستان نورده. ای اعزاز را مو حاصل کردی که تیم بلوچستان ما از کوچ بردم الحمدلله اونجی دیگه اونجی ما که است پارتیسیپیت کردی بس الحمدلله مو چمپیون ترافی مو گرفتی رانر اپ که است او ابدا تیم اومد منه زو اشت نه مو گولد گرفتی الحمدلله اور اشت دختر که است تعلق اس کلاب از مو بود و این دفعه نشنل گیمز کی رفتی از منه وشو واحد گولد مدال آمد برای بلوچستان کی اوم شاگرد از مو بود علاوه زود کی است منه آرمی و ابدا مختلف डिपार्टमेंट के शागिर्द में गोल्ड सिल्वर ब्रॉन्ज गिरफ्त अस तरफ बलूचिस्तान के वाहिद गोल्ड मेडल शागिर्द मोर गिरफ्त शमाइल काज़मी है इलावे तकरीबन वो 6 सिल्वर और 7 ब्रॉन्ज दश्ती अल्हम्दुलिल्लाह. بسیار خوب. سر دزی زمانی که مثال اولاتا کوشش مناد کوشش شما که اونا گولد مدال میگیره یا سیلور مدال میگیره اونا را که کش پرایزز دیده میشه از طرف گورنمنت یا از طرف یگو نفر یگو فرد که مابین معاشره بخواه اولاتا را تشویق کنه که اونا اولاتا را پیسه بده در شکل کش دیگه بلده شما چیز میرسه؟ برای از مکلان خوشی علمی است که یک شاگرد مورد یک مقام میرسه یک کش انعام مل گیا یک حوصله افزایی میشه چون که من از نه زیاتر شاگردای از متعلق از غریب فامیلی است چون که وشو یک سخت گیم است یک کم مشکل گیم است گرچه بسیار خوبصورت و انترستینگ گیم است لیکن درون فایت از خصوصا که کم مشکل است بس من از زیاتر غریب طبقه که است زیاد انترست را برزی اور مخصوصا می انعامات کنار ملاو شد این دفعه الحمدلله گولد 5 लाख मिलाव شد سیلور که 3 लाख मिलाव شد و برونز 1.5 लाख रुपये मिलाव شد
دیگه برای اموک دخانه نه پیسه بشه برای ما بسیار کلان سرفخری است برای استاد گرچه شما بگین که به طور کیش اگه شاگرد مور بیده برای استاد زیب نمیده البته شاگرد امروز شما دیدن که برای ما زبردستی گو پروگرام گرفت از طرف رضا پیزا گیفت آورد دیگه می برای استاد که بسیار کلان اعزاز است اور مخصوصا که مو دکترا این دفعه ان شاء الله تعالی من مختلف دیپارتمنت که بعض شاگرد از موافق شده از اولم که صد حساب 13 نفر من مختلف دیپارتمنت که است گودنشی از لاک بال تنخواه داره گوش 70000 تنخواه داره اگوش که تقریبا میتر 30000 35000 تنخواه داره که می وابدای آرمی هایر ایژوکیشن اور یک دیگه چیزا ما سکمو دکترو مو بچا که میخواد بعد 12 بور اسکالرشپ وغیرہ بگیره منه لاهور مختلف یونیورسیتیز کی پنجاب یونیورسیٹی یو ام ٹی لاهور گریزن یونیورسیٹی وغیرہ وہ 12 بعدم میدان مو که الحمدلله توری گیمز خود خو اونار اسکالرشپ بدی اور این دفعه که الحمدلله د ازش تا دا متر استودنت های ماست که من مختلف دیپارتمنت اونار افرش تا ان شاء الله تعالی اونام سر جواب میشه بس برای از من کلان سرفخریه بسیار خوب دوستا دیگه از مابین قوم سر برای شما تر تشویقی یگو نفری تر آماده شده کلب شوم برای اولاتاگو چیز اناونس کده باشه تشده نشته ولی نه یک جای افسوس است چون که این دفعه رفت ماشاءالله شما دیدین که مدل آورد بلوچستان ټوټل 4 گولد مدل آورد منه پورا میزی 440 نفر منه از دو دنیش دختر حاضر بود یک دنیش دختر از تعلق از دختر پشتون بودک دو دنیش حاضر بود 2 گولد مدل کی آورد اونا را از طرف قوم یا از طرف سیاسی پارتی یا گو طرف تر ارگانایزیشن جای قابل افسوس است که اونا تبال سپورت نشده شاگردای از ما گفتم دورم 26 سال 27 سال بسیار مدل آورده بسیار سرفخری قوم بوده بسیار جای که نام قوم را نام صوبه را نام بلوچستان نام پاکستان روشن کرده مگر از طرف از خود قوم از خود مو از طرف هزاره کمیونیتی خاص تر اینا سپورت نشده تا روز نشده لیکن چون که کلب را که ما واس کردم از خاطر امزی که دخترای قوم یا بچای قوم در یک جای بیرسه یا سر روزگار شونه یا بوره و سرفخری قوم شونه این کلب ان شاء الله تعالی حاضر مو 100% اینا سپورت منو مصرف خود الحمدلله قدر یستم از عبادت منو ان شاء الله قرار وست البته می سوالش مو بسیار مطلب مهم سوال است که چرا قوم اینا سپورت نمونه چای سیاسی پارتی چای مذهبی پارتی شد یا دیگه متر ارگانایزیشن کی من علاقه وجود داره باید دخترای خورا بچای خورا زیاده سپورت کنم سر در نظر شما یک چیز تایشیم پشت چیم نیست ما بین معاشره که کراته والا که گلد ورده بودک بسیار اونار کسته در هر جای در هر برنامه اونار دعوت دیدم شد اونار شیلش میداد اونار کسته مطلب مختلف پرایزز و غیره دیدم شد البته بلی گیمی وشو و دیگه مختلف گیما کی بازی میشه ما بین کلپا یک قسم ناانصافی نیه بدقسمتیه بالکل این میگه شما 100% صحیحه از خاطر ازی که شما مثال درون پاکستان میرگن که کرکٹ از سپورت بنه امیتر منی مردم از مو که است هر چیز که دید برای چی مره سوشل میڈیا کې مات بس مردم مو تر ډبل مونږ نه گرچه مو گراوند ریالټي مردم ته نه مونږ کې بای مو گراوند ریالټي ته خني ما چیز گفت میټه الحمدلله اگوش شاگردای مو 1 لک تنخواه داره اگوش 70000 اگوش 40000 امو شاگردای مو یک دفعه بای می مردم بای مور پرسان کنه کی نه کی است اور زرای معاش از نه چی است ما خانه از نشان میدم یقینا شاید جگرایش مو پارش نه بسیار غریب دختر است لیکن اون مهنت مونه خواری مونه مور برایم قوم بازی مونه برایم صوبه بازی مونه این دفعه بایلا کم از طرف گورنمنت که سر پیزا اینا را انعامات میلاو شد البته از طرف قوم فعلا تر تسلی بخش گوشیس میلاو نشد اینا را البته تنظیم نسل 9000 مغول که خدمت رابطه کرده گفته بایی اگر شما شاگردایش مو چخص مدل آورده ما تمام از اینا چای از وابدا باش از زارمی باش بلوچستان باش مونار سپورت منی غالبا نگو اعزازی شیلد و غیره اونا بیده خب سر یک سوال دیگه که بسیار مهم است خودتون شما گفتین که چندین شاگردای از مو یال کس سر تنخواه کارمونه دیگه چند نه است گفته میتونین تعداد چند شاگرد شما برای فعلا سر نوکری لگیده ای تیم الحمدلله ما گفتم تقریبا من هایر ایژوکیشن بسیاریش امفیل کده بسیاریش گریجویشن کده اور ای تیم که است 4-5 دانه است من هایر ایژوکیشن کی مختلف یونیورسیتیز است یو ام تی لاهور گریزن یونیورسیتی است پنجاب یونیورسیتی است علاوه زو تقریبا
मैंने आर्मी के साथ 5 स्टूडेंट as मोस्ता मैंने वावडा के साथ 5 स्टूडेंट as मोस्ता बस अमी तर के सेनाली आर्मी वाला खजमो रब्ता कदर है और मखसूसन वावडा चूँकि तनख्वाहिश खूब अस्ता ज़्यादा मैंने इज़ाम तकरीबन 6 ताफ दुख्तर बचा खजमो रब्ता कि इंशाल्लाह अन करीब बुनाम दसर जॉब मिलेगा इंशाल्लाह. خب سر کسایی که گلد میگیره یک گلد میگیره بس به غیر از او کسی کش پرایزز از طرف خود گورنمنت اعلان میشه دیگه بعضی اداره است اونا اعزازی شیلد و غیره اینا میده غیر از طرف گورنمنت ما شنیدم که امی دوستایی که در مابین کراته گلد آورده بوده گنار کسم گفته مورا گورنمنت وعده شده که مشمور فلت و غیره میدی آیا چیز راست است یا نه؟ نه فلت वगैरह को एक गब असता अलबत्ता इन दफ़ा डीजी स्पोर्ट्स के असता उना एलानिया में तर ऐलान कर कि भाई हमू दुख्तरों की गोल्ड और दा उनार के असता मू इंशाल्लाह जॉब में दी दिगा एज अ कोच बलूचिस्तान अगर उनार द ग्रेड पोजदा अमी तक शुमाइल काजमी अजमो गोल्ड गिरी शायद उनार है भी लगा बजुम खूब चांसेस तब रहे दुख्तर चूँकि दुख्तरम बिसार गरीब असता अगर इस तरफ हुकूमत उनार एक पोजदा गिरोड या 14 ग्रेड बलूचिस्तान वशो कोच भी लगा तो बिसार कलान अपॉर्चुनिटी असता अलबत्ता मने एक बदबख्ती दिगा मस्ता की इनाली मसल शुमाइल काजमी गोल्ड गिरफ्ता मुतर दिगा दुख्तरा अजमो गोल्ड गिरफ्ता मनेज ना अगर अगो द कलान इवेंट सिलेक्ट मुशा मिसान कलान चम्मिशिबा माय रुईबुरी इन दफा इनाली कलान चम्मिशिब माय दनामी एशियन गेम्स मोशिंदाशिन कि गालिबन 1 करोड़ इनाम अजवस्ता द गोल्ड ची 50 लाख सिल्वर अजवस्ता तकरीबन 25 लाख ब्रोंज अजवस्ता लेकिन मनेजू के अस्ताज बलूचिस्तान स्काला बजमो एक दुख्तर सिलेक्ट دیگه استر فدراسیون گفته نامش نگین البته تعلق اسکالا بزمویه که در ژاپن موشه برای زنام که تقریبا از 17 लाख रुपये खर्चा माया अनफॉर्चुनेटली गवर्नमेंट के ऐलान कर कि मार्शल आर्ट्स आर्च कसम मनीष कराटे वुशू टेक्वांडो हर गेम की माया उनार के समो असरफ सपोर्ट न मनी उना अगर खुदन रफ्ता में था ना खुबायत बोरा دیگه नाली बदबख्ती है कि 17 लाख रुपये आदम या गरीब दुख्तर از गुजा کنه कि वो रशियन गेम्स بازی کنه سرجی بس باید بلده زی کسی یا قومه استاد شنه یا خود گورنمنت استقبال کنه چون که اگر او مورا پیش بازی مونه گولد میره خوب از نام ملک روشن میشه از کل کده نام قوم روشن میشه که باید دهی حصه کسی باید قومه از مو استاد شنه بلده قومه شموش اس پیغام میدنن بله همین کبر شمار مو گورنمنت خسرا خونه کرد چون که گورنمنت باقاعده لیتر دزمو واتس اپ هم ده गवर्नमेंट गुफ्ता कि मार्शल आर्ट से फिलहाल मो सपोर्ट न मेतनी अस खातिर की फंड कमा मो मार्शल आर्ट से सपोर्ट न मेतनी दिगा एक दा गेम दिगा सक्यों ना उनार सपोर्ट मना दिगा अल्हम्दुलिल्लाह मुताबिक बिसाद इस खुद मश मोहम्मद इन कलब्स मर विजिट का दिन इरम के अस्ता मा अपनी बिसाद द मुताबिक बिसाद के अस्ता अल्हम्दुलिल्लाह इनमें कलबर मा बरे वर्जिशकारा इश्तोम बरे स्पोर्ट्स इश्तोम همکاریز ما برای قومم تیاره برای بچای قوم برای دخترای قوم ما همیشه حاضر هستم علاوه از اون میتونه چند کلبای دیگه است که اونا خودون باقاعده خرچه کرده دیگه برای قوم کار کرده یه بسیاری کلبای اگر نامش بگیرم بسیار تایم میلگه البته از قوم امیر گزارش منم که همیشه ماشاءالله مردم هزاره کی است یا غیور یک باشعور اور پیشرفت مردم است من بلوچستان خصوصا که مبرگنی حاضر الحمدلله ایتم تمام زیاد پیشرفت است اور خصوصا بسیاری دخترای خور سپورت منه بچای خور سپورت منه چای د تعلیم باشد چای د سپورتس باشد یا د هنر باشد ماشاءالله اولادای خور سپورت منه ما پیغام امیر دارم امنا کی مطلب صاحب چیز است بساعد است امنا کی از خود الحمدلله فندز وغیرہ د پیش موجوده امنا می دخترو سپورت کنه مو بسیاری راهای دیگه است کی مطلب پروفیشنلی مینا بازی میتنه امو تر کی بسیاری مثالاش موری بری ددن شازیب رند است اونا رافت انټرنیشنلی بازی کړ مگر اونا قوم سپورت کړ او رافت انټرنیشنلی بازی کړ دیم رشمو خبرن کیو بسیار د کلان ستا بازی مون امو تر شازیب رند وری که دیگه بچا مونی حاضر بسیار شازیب رند موجوده په شرط کی قوم از ما اونا سپورت کنه بسیار خوب جور باشین سر بسیار زیاد تشکر سلامت باشین بسیار تشکر شما که وقت دادین و ما بسیار تشکر از وایس وزاره مونم خصوصا شما که شما می قوم را دشتی گرفتین خصوصا ورزشکارا را من یوتیوب چینل شما میرگنم بسیار مردم حاضر را شما سپورت کردین پروردگار حفظ زمان شما باشد ان شاء الله